بدید، کاری قرار بکنید بکنید، گزارشی لازمه بدید بدید، هر چی که لازمه رو در اختیار اونا بگذارید. ولی فکر نکنید که اینا میتونه موضوع رو عوض کنه یا مسئله رو دگرگون کنه. با سابقه ای که شما اشاره کردید در خانواده خودتون و همسرتون بوده احتمالاً، و بعدم این علائم و نشانهایی که اون نشون میده که دیگه جایی باقی نمیذاره عزیز. یعنی که شما الان هیچ کار خاصی نمیشه براش انجام بدین، چون شما یه بار فرمودین اگر مشکل این باشه که تو 2 یا 3 سالگی مغز کامل نشده باشه نمیشه براش کاری کرد، تو 11 یا 12 سالگی میشه. نه من هم حرفی حتما نزدم عزیز. اگر 2 تا 3 سالگی یا هر زمانی به مغز آسیب خورده حرف من این نبوده. ما آسیب‌های اخلاقی یا محیطی رو در یه حد محدود میتونیم، ولی اگر کسی اومده در 1 سالگی 4 تا انگشت منو قطع کرده که ما نمیتونیم در بزرگسالی یه کاری براش بکنیم که این 2 مرتبه در بیاد. نه من عرضم اولا اون نبوده، بنابراین شما به دوره بحث این گونه حرکت نکنید. ببینید عزیز، باز جمله‌مو تکرار میکنم برای اینکه میخوام مطمئن بشم، شما قرار فرزندتون رو در اختیار آدمای آگاهی تو بیمارستان بگذارید. هر وقت اونا از شما نظری کمکی خواستن بدید، هر زمان که او رو سالم تحویل شما دادن بپذیرید، تا زمانی که بیماره اونجا نگرش دارید. این که آسیب در 3 خورده یا 7 و این که از کجا میاد الان موضوع هست، ولی اون موضوع اصلی و اساس نیست. کودکی که برای من توضیح دادید و کاری که با خودش کرده و شرایط خانوادگی جایی برای این که با موضوع خیلی عادی و معمولی برخورد کنیم نمیده عزیز. به نظر من بی خودی هم خودتون رو امیدوار به چیزی که نخواهد شد و یا درگیر این مسائل نکنید، فرق و تفاوتی هم نمید. به نظر شما هیچ دکتر امیدی هست برای معالجه این بچه به وسیله دارو یا تراپی؟ نه نه، یعنی هیچ زمانی معالجه نمیشه؟ حداقل دنیای علم اگر اسکیزوفرنی باشه ما هنوز کسی رو معالجه نکردیم که دومیش باشه. به همینجاست که دلم میخواد واقع بینانه با موضوع برخورد کنه. میدونم بسیاری از بینندگان از این پاسخ من خوشحال نیستم، من تو زندگیم با واقعیت کار دارم، من که نمیدم اینجا دروغ بگم برای که کسی بی خودی خوشحال بشه، ولی فریبکاریه، اون که حق بازیه. نه به من بگید اگر فرزند من بود احتمال اینکه معالجه بشه، 2 پاسخ داشتم. بر اساس دانش امروز نه، پیشرفت‌های علمی ممکنه تغییراتی به وجود بیاره، ولی من بر اون اساس الان کاری نمیتونم بکنم، چون نمیخوام بی خودی شما فکرای دیگه به سرتون بزنه. من دلم میخواد شما برید در مسیر اینکه فعلا فرزند من بیماره و باید در بیمارستان بمونه. یه روزی خوبش کردن با کمال میل اشتیاق تحویلش بگیرم، نه باید کوشش کنم اونجا باشه، بیاد بیرون برای همه گرفتاری به وجود میاد. به همین سادگی. تازه شما رو بچه دیگری از هر میذاره، فرزند دیگر شما. بفرمایید عزیز. فکر میکنم من یعنی با این شرایط ممکنه اونم با مسئله که پدرش و عموش تو بزرگسالی مسئلهش بروز کرده، ممکنه اونم تو بزرگسالی این مسئله درش بروز پیدا کنه. ببینید عزیز، اسکیزوفرنی معمولا بیش از 70-80% بین 20 تا 24 سالگی خود درونه، برای که معمولا اگر از یه طرف باشه 10%، اگر دو طرف باشه 40% احتمال انتقال بیماری هست. حالا میتونه یکی از فرزندهای شما داشته باشه، یکی دیگری نداشته باشه، ولی باید محیط او رو مناسب کنید. حضور اون برادر بزرگتر زندگی اینو به هم میزنه و اگر یه زمینه ای داشته باشه میشکندش. مبادام فکر بچه سومی بکنید. حتما شما و همسرتون جلوگیری لازم رو بکنید، اقدام لازم بکنید که حامله نشید. مبادا برای اینکه این یه نوع در حقیقتی کسی رو به این دنیا آوردن برای آسیب و آزار خودش و دیگرانه. برای این موردم متاسفم که پاسخ من الان منفیز. امید من این است که فرزند دومتون مسائل مشکلات نداشته باشه و اون احتمالش بسیار زیاده، به ویژه اگر اون علائمی رو که در پسر اولتون دیدید در دومی نمیبینید. دومی فعلا کاملا سالم، یعنی هیچ مشکل خاصی نشون نداده. بنابراین از محیط خونه دورش کنید، از خودتون و همسرتون تا اونجایی که ممکنه دورش کنید، بگذارید با بچهای همسن و سالش خوب و خوش باشه، فشار بهش نیارید، بکن و نکن و باید و نبایدهای زیاد بهش تحمیل نکنید، توی محیط آموزشی ساده راحت بگذارید، انتظار و توقع زیادی ازش نداشته باشید، زندگیشو براش راحت و ساده و آرام کنید تا بتونه این بحران‌ها رو بگذرونه. حضور برادرش این رو هم به هم می‌ریزه بدون که برای او هیچ فایده‌ای داشته باشه.
بنابراین دو تا رو از هم جدا کنید که خاطرتون آسوده باشه، اگر یکی به هم ریخت و به هر حال آسیب دیده به دومی آسیب رو نزنه. امیدوارم این ایام سخت و تلخ هم برای شما بگذره. بسیار متاسفم از اون چه شنیدم، ولی براتون آرزوی بهترین ها رو دارم. ممنون، متشکرم. بینندگان ارجمند، به پیام ها رسیدیم. قبل از اون فقط یادآور میشم ببخشید که وقت یا هفته همیاری و یاری با تلویزیون پارس است. اگر محبتی در این زمینه دارید لطفاً و حتماً اقدام بفرمایید. بعد از چند پیام با بیننده گرامی بعدی گفتگو خواهیم داشت. لطفاً با ما باشید. مرکز بهزیستی بیولی هیلز با افتخار تقدیم می‌کند 205 سی دی و 103 دی وی دی با شرکت و همکاری 30 نفر از استادان و فرهیختگان جامعه ایرانی. این مجموعه شامل سمینارهای آزادی، انسان و عشق، ازدواج و خانواده، خوشبختی، علم و شبه علم، شخصیت سالم و نرمال و شخصیت ناسالم یا اختلال شخصیت است. همچنین دکتر فرهنگ هلاکویی از برنامه‌های تلویزیونی و کنفرانس‌های خود مجموعه دیگری را ارائه می‌دهد. پرورش و تعلیم و تربیت کودکان و نوجوانان از تولد تا 19 سالگی، ترس، اضطراب و وحشت، افسردگی، خشم و عصبانیت، استرس یا فشار روانی اجتماعی، چرا ازدواج، چرا طلاق، 50 باید و نباید در زندگی زناشویی، خانواده تک سرپرست یا سینگل پرنت، راز و رمز موفقیت و اگر جوان بودم. برای سفارش این سی دی ها و دی وی دی ها لطفاً یا با تلفن 310-926-5026 و یا وبسایت www.drholakui.com تماس بگیرید. بینندگان گرامی، تماشاگر برنامه رازها و نیازها هستید. پیش از اینکه با بیننده ارجمند بعدی گفتگویی داشته باشم، با آقای دوستانی که در لس آنجلس هستن میرسم که کنفرانس با استراب و استرس خود و دیگران چه میتوان کرد رو از روز سه‌شنبه 19 نوامبر از ساعت 7 تا 10 بعد از ظهر در المپیک کلکشن آغاز خواهم کرد. این کنفرانس 4 هفته ادامه خواهد داشت. همچنین در روز یکشنبه 17 نوامبر در UCLA کنفرانسی تحت عنوان علم و خرافات برگزار خواهد شد. آقای دکتر علی نیری و آقای دکتر توفیق حیدرزاده در این برنامه خواهند بود از ساعت 4 تا 8 بعد از ظهر. ورود آزاد و رایگان هست. محل برگزاری نوروساینس ریسرچ بیلدینگ هست در UCLA. 4 تا 8 بعد از ورود آزاد و رایگان. همچنین بارها عرض کردم که دو تا مشکل رو جامعه و فرهنگ و مردم ایران دارن، یکی وابستگی است و یکی مهرطلبی. به همجاست که دو کنفرانس در لس آنجلس و سان دیگو در این باره دارم. کنفرانس سان دیگو در روز یکشنبه 24 نوامبر از ساعت 4 تا 9 بعد از ظهر در تالار خانوادگی صوفی هست، همراه با یک تجربه هیپنوتیز یا هیپنوتراپی یا بریدن بند ناف روانی. و کنفرانس لس آنجلس یک شنبه 8 دسامبر از ساعت 3 تا 8 بعد از ظهر هست در المپیک کلکشن. هم وابستگی، مهرطلبی با یک تجربه هیپنوتیز یا هیپنوتراپی برای بریدن بند ناف روانی و رهایی از ماجرای وابستگی عادت و اعتیاد. با بیننده گرامی بعدی گفتگوی خواهیم داشت. رازها و نیازها، بفرمایید. الو، سلام آقای دکتر. سلام، بفرمایید. در رابطه با این بیننده قبلی سوالی که کردن، من دخترم ازدواج کرده حدود یک ساله. برادر خودم دارن بیماری اسکیزوفرنیه و مادر هم داشتن. و مادر کی عزیز؟ مادر همسرم. مادر همسرم. نه نفهمیدم. از یه طرف برادر خودتون اسکیزوفرنی بوده، از یه طرف که مادر همسرتون؟ بله بله. خب شما چند تا فرزند دارید عزیز؟ من دو تا دختر دارم، دو تاشون هم الان در حال حاضر خوب و سالم هم.
ولی الان دختر بزرگم ازدواج کرده، نگران شدم برای بچه دار شدن ایشون. آره نه من موافق نیستم. من موافق نیستم. ببینید عزیز، بیماری اسکیزوفرنی یعنی دوپاره شدن مغز، یه بیماری ارثی است و وقتی که آمد برهم زننده همطور که مغز زندگی است، یعنی تا اون فرد خودش و دیگران رو آزار نده، آسیب نرسونه، این ماجرا نمیگذره. و به نظر من وقتی در خانواده زمینه برای اسکیزوفرنی است، دلیلی برای داشتن فرزند نیست. یعنی این ریسک رو نباید کرد، برای که میاد واقعا یه بمب در زندگی. و به همین جهت است که شما اگر دو طرفه این رو داشتید، خانواده خودتون و همسرتون، در بچه ها خوشبختانه نیست، ولی اینا میدونید به صورت ارثی در نسل بعد میتونه کاملا خودشو نشون بده، تقریبا با همون قدرت. و به همین جهت است که من فکر میکنم یک، بهتر خانواده همسر دخترتون کاملا خانواده رو یه کندوکاوی بکنید که نه تنها بیماری اسکیزوفرنی، افسردگی، اضطراب، وسواس اینا به صورت بیمارگونه ای نبوده، چون اگر اونا باشه به این وضعیت تقویت میکنه و کمک میکنه برای بیماری. و دوم اگر میتونن، مثلا اگر چیزی بوده اصلا توصیه داشتن بچه نمیکنم. درست فکر کنید یه مادری باشی، بچه 9 سالتون اینقدر حالات بدی داشته باشه، بعد چاقو بکشه مثلا روی پیشونیش و احتمالاً اگرم بشه کسی رو بکشه و بعد حالا مثلا بیفته زندان، بعدم الان همینطور که متاسفانه دیدید ای بسا باید تا آخر عمرش بمونه تو بیمارستان. خواستم فقط ببینم بس این تا نسل‌های بعدی هم همینجور بله دامه تا دو سه نسل که خیلی احتمالش زیاد عزیز، یعنی همون آمده 10% برخی از اوقات هست، ممکنه نسل پنجم و ششم، چهارم و پنجم شروع کنه به خیلی کم شدن، ولی همچنان سیستم ژنتیکی در خطر عزیز. بنابراین اگر شما از دو طرف مخصوصا داشتید، من اصلا صلاح نمیدونم، یعنی بهشون بگید مثلا حتی این برنامه رو یا به هر حال با یکی صحبت کنن. البته یه راه دیگه ای هم وجود داره، برخی از اوقات بعد از حاملگی میشه کمی جنین رو چک کرد، ولی نه با اون قطعیت و قاطعیت که بشه خاطر آسوده داشت. خانواده همسر؟ آخه من مطمئن نیستم. ببینید عزیز، در خانواده هایی با زمینایی برای افسردگی و اضطراب و وسواس هست، یعنی اینکه یکی به من میگه سالمن، من متاسفانه همیشه هست که من خانواده ایرانی و غیر ایرانی ندیدم که یکی از اعضاشون حداقل گرفتار اون مثلث زحمت و نکبت من افسردگی و اضطراب و وسواس نباشه یا خشم و عصبانیت. نه، یک کمی جای گفتگو داره عزیز، بی خودی خودتون رو این گونه قانع نکنید. میدونم بسیاری از ما برامون داشتن فرزند یا نوه فوق العاده مهمه، ولی هزینه هاش هم سخت و سنگینه. و این فقط بچه خوب در شرایط خوب خوبه، بچه بد بسیار آزاردهنده و ویرانگره. من درست مانند مادر واقعا گرفتاری. درست. آقای دسته، سوال بعدی در رابطه با برادرمه. ایشون الان حدود 3-4 ماه دارو مصرف میکنه، بعد الان حالشون خوبه، این امیدی هست برای نه ببینید عزیز، اگر اسکیزوفرنی، بیماری اسکیزوفرنی مثل خواب و بیداری، یه مدت پنهان میشه و دوباره سرکلش پیدا میشه، یعنی مرحله اکتیف فیز داره، مرحله فعال داره، داروهای مناسب کمک میکنه. برخی از اوقات هم اسکیزوفرنی درجه داره، فکر کنید مثل 1 تا 10، حالا درجه 2 یا 6 یا 9، اونا مثلا است. نوعش مهمه. برخی از انواعش مثلا پارانوید اسکیزوفرنیا یا اون چیزی که با شک و سوءظن همراهه، در حالی که یکی از بدترین انواع است، به دارو بیش از همه جواب میده و میتونه از طریق دارو بیشتر میشه اداره و کنترلش کرد. بنابراین مهم این است که چقدر اسکیزوفرنی است، کم، متوسط یا زیاد. دوم این که کدام یکی از انواع مثلا پنجگانشه. سوم این که دارو چند روزه روی این فرد به خصوص کار میکنه، اثر میذاره و پاسخ میده، ولی اینکه حالش بهتر میشه پس حالش خوب شده نیست. درست پس که آدم بیدار بشه بگیم خب خوشبختانه بیدار شد، ولی میتونیم دیر یا زود احتمال خوابیدنش هست. در این گونه موارد هم عزیز باید مواظب بود، یعنی توصیه که من دارم برادرتون ازدواج نکنن، بچه دارم نشن. برحال متاسفم از اون شنیدم، ولی خوشحال شدم باهاتون صحبت کردم. خیلی ممنون. تمنام کنم. رازها و نیازها بفرمایید.